وقتی چیزی اقتصادی میشه به این سادگی نمیتونی حلش کنی. ببین طرح عطایی که از زمان خلیفه دوم همه رو وابستگی مالی پیدا کردن به حکومت نمیتونه حذف کنی. دکمه رو ابن زیاد گذاشت گفت طرح عطاتون قد، گفتم باشه حسین رو میکشیم. خفنا طرح العطا، با اقتصادشون گره خورده. یکی از این مسائل بردهداری بود. ببینید مثلا تو 23 سال اسلام اومده، برخی از همه اول که نیومد بگه آقا مشروب حرام، بذار کنار پدر سوخته. آروم آروم باز عرق خوردن خیلی اقتصاد نداشت، مردم خودشون دبه داشتن تو خونه هاشون. این نه، این اقتصاد داشت، میرفتن میآوردن فلان. این اون بخشی بود که چی باید با کار فرهنگی در کنار کار اقتصادی اینها حل میشد. مثلا چیه؟ اسلام نگاه منفی خودش رو به این بردهداری که کامل نشون داده بود. تو کجا؟ تو احکامش. مثلا راههای بردهگیری رو تقلیل داد. باشه 50 مدل میتونه بردهگیری تقلیل داد. اگر توی جنگ تو این شرایط اینجوری فقط مثلا شما میتونین کار انجام بدید. 2 آزادسازی برده ها رو کفاره خیلی از گناه ها انجام داد. تو این گناه انجام دادی برو برده آزاد کن. این یعنی چی؟ یعنی کار خوبیه دیگه. قبلش هم همینجوری بود. مشروبی که می‌خواست حرام کنه میگفت ببین این انگور رو می‌بینی هم ازش چیزای خوب میشه درست کرد، خب هم مشروب. این یعنی چی؟ یعنی مشروب خوب نیست دیگه. میگفت ولا تقربوا الصلاة و انتم سکارا، یا من یا مشروب. سمت نماز نیا وقتی مستی، وقتی مسکر خوردی، یا من خود میفهمیدی آقا این نقطه مقابل خداست، این به شیطون بیشتر ربط داره. متوجه شدید؟ اینجا اومد این کارا کرد و از این طریق راه رهایی خیلی از برده ها رو فراهم کرد. از طرفی خود پیامبر توصیه فراوان، این برای شیعه و سنی، وقتی پیامبر یعنی همه میشنن که شما با این افراد باید مثل اعضای خانواده خودتون برخورد کنید. رفتارتون باید انسانی بشه. از غذایی که به زن و بچه خودتون میدید باید اینا بخورن. شروع کردن احکام. اینا بر نمیتابیدن. شما ببینید نکتهش چیه؟ ببینید حجاب برای زنای آزاده بود. زنی که برده بود حق نداشت حجاب سرش بکنه، چون یارو میگفتش که تو اصلا باید همینجوری بچرخی ما نگاه کنیم حال کنیم. تو چرا خودتو میپوشونی؟ من اول میخوام تو رو جنسی ببینم، اصلا تو اصلا آدم نیستی که. داریم در یکی از این کنیزها مالکش به صاحبش فرستادش که برو به خلیفه دوم پیغام برسون. وقتی رسید در باز کرد، گفت کارت داره کنیز فلانی اومد. گفت چیه؟ گفت مثلا آقامون گفته فلان. گفت تو چرا حجاب سرته؟ گفت منم دوست دارم منم حجاب داشته باشم دیگه، بالاخره اسلام اومده میخواد ما زنا قبل اینکه جنسی دیده بشیم آدم دیده بشیم. قبل اینکه زن ببینن اول یه آدم ببینن، بعد حالا زن بودن مسئله دومه. خیلی بیخود کردی؟ شلاقو در آورد همونجا حجاب سرش کرد. یا یه آپشن پذیرایی بود که مثلا کنیزاشونو می آوردن، من واقعا روم نمیشه خدا شاهده بگم چیه تو تاریخ اومده، که حتی میگفتن شما باید این نوع لباسو تنت بکنی. اینا گفته شده که طرف گفته من رفتم خونه همین فلانی، بعد دیدم 2 تا کنیزش اومدن که توصیف کرده دیگه مثلا کنیزا رو. گفت زن آزاد یعنی اون کسی که نه صبر کن ببینم. در ایران هم همین بود. در ایران باستان قبل از اسلام پوشش ویژه خاندان سلطنتی بود. اونا تو کجاوه بودن. به حد این ریشه داره در ایران که ویلدورانت میگه به نظر من حجاب از ایران به اسلام رفته است. تا این حد ویلدورانت اسلام متأثر از ایران میدونه در بحث حجاب. خب میگم نگاه این بوده. شما میتونی حذفش بکنی. میرفتن ارمنستان رو گرفتن، آذربایجان رو گرفتن، بعد نوشتن تو قراردادش از خوندم تو اون فوتو قصه سال اینقدر باید مثلا دینار برای ما بفرستید، اینقدر زن برای ما بفرستید، اینقدر شیرده باشن. اومده تو قراردادشون. یک وضعی بوده. و از طرف دیگه برای آزادی برده ها ثواب قرار داد.